دفتر لغت دزدیده، سرزمین نغمه، 12 فروردین 1403. 1. کرنش کردم هنگامه خمیازه نهنگ نقره‌ای، نماز بامداد در پیشگاه سر، پیچیده تازیانهاش باد در گیسوان. 2. برابر با تازیان تازنده بادها شنو نمک، برابر با عرابه های تابوت روز آمد از سرخ میدان ها، قلزم خوناب هر پگاه، شانه ها و گردن. برابر با غارتگر زنجیر ساخته از گیسوان یار، با چپاولگر از گنج ها و باغ ها و دفینه ها، تنها دشت و رود و سبززارها، قلب ها دیرینه یادگارها، بر پای داشته زراد خانه های مرگ افزار، برابر با خواجه کشتار از گلزار ویرانه ساز، و یک سره تن و دیار گورستان، جان داده دختران و همسرم سرم، جان کندند سروهای پیکرم. 3. در آستان او بر خاک اوفتاده اشکبار دردآمیز، سوگند خوردم تا سپارش برادران و خواهرانش نوباوران، جان باخته دلیر نوجوان با مرزش زمین، یگانه همچون دلاوران. 4. برابر با دروغ پیشگان خدای خون پرست، آنان نفت خواره لجن پوش دیو چهره، سپاهیان زنده زنده مردم خوار، برابر با خدای پیشگان خدای زرپرست، آنان روحانیان موبدان نفتخوار، دیو چهره دیوزاد زنده زنده مردم خوار، برابر با تبه پیشه آنان نوزاهدان نوکیسه، میثاق بسته با دژخیمان، هر آنچه مانده از من از پیکرم بدنهایم. 5. سوگند خوردم بر مزارها از رویش گیاه گلستان برآورم، سوگند خوردم بر مزارها از رویش گیاه گلستان برآورم، سوگند خوردم با خاک یخزده با بادهای خشمگین بامداد، با انزوای باغبان آمیخته کین خواب. امیر حکیمی.